بله بود خوشبختانه دیدی تو بله خیلی عجله می‌کنی حالا خوبی نمیاد حال خوب نیست؟ مشه سوغن اینجا بودا؟ این بودا؟ الان نه دقیقا این یه ساعت پیشینا بود چند تا بود؟ 2 تا بود من تا آقا بهت اینو گفتم خدا برم خدا شاید بوده من بگم آقا اسماعیل من نمیدم من گرفت حالا دارم کی دارم نه میست سلامت باش کس نده شبک شد انشالله تمام کرد شد دار 10 تا این مشتری اومد الان اون زیاد میخواد آمد بذار واسه بالای 10 تا سا آمد حالا خدا واقعا سلام آجمن الان میام من خب سلام بیار بینم شما بردی چندان باید این هم جاست بزن تو شما این هم دام نیفته بزنم آقا بله بله اینجا فیلمشو برمی‌دارم ببینم چی بوده من دوستانم انشالله من برم اونجا یه دونه مایه خوب بزنم اینو بگیر 1 2 3 احسن ما اون بره شاید برسیم آقایگاه رسیم بعدش من بازم بعدش کنم اینجا بابا نه اوزه میکنم برو برش کن خواستاری هم برو زیاد داشت من برو آمون کردیم آره خب شکلت نیست اون نکش برادر اون نکش سلام سلام برو
Oradan. Tamam.